با یک شب تمنا مگه میشه ظهور رو جلو انداخت؟ مگه نمیشه؟ مگه نمیشه؟ از کی تا حالا خدای شما انقدر نامهربون شده؟ مگه نمیشه؟ همیشه کنار گود بودیم مگه نه؟ نرفتن امام حسین رو یاری کنن ها؟ دیدی؟ یه عده‌ای رفتن خوش به حالشون، یه عده‌ای امیرالمومنین رو تنها گذاشتن. چقدر آدمای بدی بودن. خوش به حال اونایی که رفتن علی رو یاری کردن. این دفعه دیگه تو خودت وسط گودی. سالی که بناس ظهور بشه صیحه آسمانی شنیده میشه، این که دیگه قطعیه تو اخبار. بعد فرمودن این صیحه تو ماه رمضان شنیده میشه، اینم تقریبا قطعیه. بعد فرمودن که این صیحه در ماه مبارک رمضان در سحر یا صبح شب 23 ماه مبارک رمضان شنیده میشه، سالی که بناس ظهور بشه. شما الان فکر میکنین همه شهر رو آذین بستن، همه آمادن که بریم فردا شب ظهور حضرت رو بخوایم یک شب کار رو تمام کنیم؟ کسی به فکر این حرف هست؟ به عنوان یه احتمال. خب وقتی که میخوان در ما تمنا ببینن، باید با همین علامتهای کوچیک که میفرستن ببینن در ما ولوله ای ایجاد میشه؟ نه خدایا نمیشه. خدا دیگه رحمت واسعه خودش رو وقتی آدم لایق باشه در قرآن کریم فرمود جاری میکنه برای آدم. یه مقداری از این رحمت برای اینکه آدم رو نجات بده از بدبختی، ولی اون مقداریش که میخواد آدم رو به اوج خوشبختی برسونه اون مقداریه که تمنا کنی. بعد برای اینکه تمنای ما رو تحریک کنه یه علامت‌هایی گذاشته. بابا شب 23 یه خبر اینجوری اومده، شما فکر از الان بیابونها رو فرش مردم پهن کردن، فردا شب مهمیه، ما باید بریم آقامون رو برگردونیم. قوقا کنید فردا شب، حداقل یه بار به هم دیگه بگیم وای اگر فردا شب منادی ندا سر نده. میشه ما فردا شب سر بلند بشیم، اونایی که مسخرمون میکردن بگیم دیدی آقامون اومد، دیدی همه دنیا دارن تلاش میکنن آقاتون نیاد، شما هم یه تلاشی بکنید آقاتون بیاد، شما هم یه تلاشی بکنید آقاتون بیاد. با یک شب تمنا مگه میشه ظهور رو جلو انداخت؟ مگه نمیشه؟ از کی تا حالا خدای شما انقدر نامهربون شده؟